بهترین خودروهای آفرودی به نظرتون کدوما هستن؟ شماره 10 تویوتا FG کروز، شماره 9 رام TRX، شماره 8 نیسان اکسترا، شماره 7 تویوتا فوررانر، شماره 6 لکسوس GX، شماره 5 بنز جی کلاس، شماره 4 جیپ رنگلر، شماره 3 فورد برانکو، شماره 2 هامر H1 و در نهایت شماره 1 لندروور دفندر. اگه تو هم به دانستنیای خودرو علاقه‌مندی، پس کانال منو سابسکرایب کن.